میگن تعریف مهاجرت میشه فرار کردن از شرایط کشوری که توشی برای رسیدن به شرایط بهتر، چالش‌های کمتر توی کشور دیگه. اما این مدت من با خیلی در مورد تعریفشون از مهاجرت صحبت کردم و فهمیدم که انگار تعریف ما ایرانی‌ها با بقیه فرق داره. یه سریا فکر میکنن باید مجبور بشی تا مهاجرت کنی، مثلا جنگی باشه یا نیازهای اولیه شدیداً تو خطر باشه، غذا نداشته باشی، خونه نداشته باشی. یه سریا فکر میکنن همین که میرن یه کشور دیگه درس میخونن یا یه مدت کار میکنن و بعد هر موقع بخوام برمیگردن یه جور مهاجرته. ما مثل هیچ کدوم از این دو تا دسته بهش نگاه نمی‌کنیم. نه اونقدر مجبوریم، نه اونقدر راحت میتونیم برگردیم. خیلی از ایرانیایی که مهاجرت کردن از دست و پا زدن و نرسیدن خسته شده بودن، از جواب تلاشاشون رو نگرفتن و حس بیهودگی. شاید ما یه جورایی نمیتونیم بمونیم، نه دوست داریم بریم. من آیدام و به چنل من یا در واقع زندگی من خوش اومدید. اینجا من به مسائلی که خیلیامون هر روز باهاشون درگیریم شبیه به یه مسئله دیزاین نگاه میکنم و سعی میکنم با ریسرچ و مطالعه منابع موثق یه سری راه حل تست کنم تا بیام بهتون پیشنهاد بدم امتحانشون کنید و کنار هم زندگی بهتری برای خودمون بسازیم. حالا همونطور که احتمالاً شنیدید میگن تجربه مهاجرت آدم به آدم فرق میکنه، میدونید که توقع آدما از موفقیت هم با هم دیگه فرق میکنه. اما چی میشه که یه سریا فکر میکنن وقتی مهاجرت کنن موفق میشن؟ واضح شده سوال من اینه که آیا واقعا میدونیم که احساس موفقیت میکنیم؟ نشستیم پیش خودمون فکر کنیم که به چی برسیم احساس موفقیت میکنیم یا فقط دنبال یه ناشناخته ایم؟ آیا میدونیم چقدر و چجوری و کجا باید واسش تلاش کنیم؟ اصلا پول میخوایم، شهرت یا مقام یا چی؟ تمام این المان‌های تعریف شخصی موفقیت توی انتخاب کشور مقصد مهمه و ممکنه که برای بعضیا خود ایران کشور مقصد باشه، نیازی به مهاجرت نباشه. بیایید که دوباره برگشتیم به بحث جذاب خودشناسی. فرآیند هر تغییری 5 مرحله است: ناآگاهی، آگاهی، آمادگی، عمل، مراقبت. مثلا برای مهاجرت مرحله اول وقتی که نیازی به تغییر شرایط و محل زندگیتون نمی‌بینید. ممکنه در مقابل توصیه بقیه مقاومت کنید یا بهونه بیارید که نیازی نیست که رفتار و عادتاتون رو تغییر بدید. مرحله دوم یعنی همون آگاهی، وقتیه که دیگه قبول میکنید که باید مهاجرت کنید، اما لزوما کار خاصی براش قرار نیست توی این مرحله بکنید. فقط فهمید که این تغییر لازمه. اگه توی این مرحله گیر کردید، تمام تلاشتون رو بکنید که ارزش‌ها و هدف‌های زندگیتون رو لیست کنید. ببینید که از مهاجرت چی میخواد، کجاهاش قراره سخت باشه و کجاهاش آسون. اون جاهایی که سخته به خودتون چجوری میتونید کمک کنید. مرحله سوم میشه جایی که دیگه فکرها بررسیتون کردید و تصمیم قطعی گرفتید. اینجا همه چی رو دقیق‌تر بررسی میکنید. مثلا شروع میکنید اطلاعات جمع کردن از کشور یا کشورهای مقصد، نوع اقتصادشون، فرهنگشون، هر معیاری که دارید و فقط توی اون کشورها خیلی دقیق چک میکنید. شاید از این به بعد این تصمیم گرفتن از همه چی سخت‌تر میشه چون مواردی که باید بررسی کنید خیلی بیشتره. اما خب خیلی هم هستن که این مرحله رو اسکیپ میکنن که من اصلا توصیه‌اش نمیکنم چون کلی پیامدهای روانی میتونه داشته باشه. اگر حتی تصمیمتون رو گرفتید، به نظر من یه بار دیگه سعی کنید به این موردایی که برای تغییر میگم فکر کنید. اگر هم کسی دور و براتون هست که دم مهاجرت، این ویدیو رو حتما بهش معرفی کنید. حالا که میدونیم کجا، کی، چطوری میخوایم بریم، میرسیم به اصل مرحله اکشن یا همون مهاجرت ما. شاید فکر کنید که خب این یه چمدون بستن و رفتن فرودگاه دیگه. در واقع از وقتی که شروع میکنید شرایط رو مهیا کردن، مدارک جمع کردن، اپلای ویزا و تمام اون خداحافظی‌های دردناک جزو این مرحله حساب میشه. توی این مرحله خیلی مهمه که به خودتون یادآوری کنید دارید کار سخت و مهمی انجام میدید. طبیعیه استرس داشته باشید، ناراحت باشید، کارایی بکنید که قبلا هیچ وقت انجام نمیدادید. چون خیلی مهاجرت کردن دلیل نمیشه که خیلی ساده و راحت باشه. تراپی برید، به خودتون رسیدگی کنید. هر کاری که آرومتون میکنه رو دست کم نگیرید. حالا در نهایت رسیدیم به یک کشور دیگه و یکی از اصلی ترین مرحله ها شروع میشه.
همون مراقبت. این مرحله شروع چالش هاست، ولی خیلی دست کم میگیرنش و فکر میکنن که دیگه مهاجرت کردن و تغییر تموم شده. ولی مهاجرت چالش‌های زیادی داره که به شدت لازم حواسمون به خودمون و خیلی چیزای دیگه تا مدت‌ها باشه، مثل هماهنگ شدن با فرهنگ محیط، دوباره به روتین و روال عادی زندگی برگشتن، مدیریت استرس و اضطراب ناشی از این تغییر مکان. من سعی کردم توی مثال مهاجرت مراحل تغییر رو هم یه جورای عملی بهتون توضیح بدم. اما لینک منابع رو توی دیسکریپشن میذارم که خواستید برید بیشتر بخونید. پس بریم سراغ تمرینا. توی ویدیوی بعدی منتظرتونم. لایک، شیر، سابسکرایب یادتون نره. همینطور ماچ. کime ne söyleyeyim, kime